دین بدون امام زمان دین بی خطری است، دینی است پر از خاطرات ولی بدون خطر. اما وقتی صحبت از عهد و بیعت، از همان ابتدا آزمون ها شروع میشه. دین بدون امام، دین بدون انتظار امام، دین بدون مقدم سازی برای امام دین نیست، عین بیدینی است و بلکه تحریف دین است. روز و روزگاری که در آن نام و یاد امام زمان نباشه 2 قرون فایده نداره، ولو شما 10,000 رکعت نماز بخونی. اصلا خود امام زمان عهده، خود امام زمان بیعته. السلام علیک یا میثاق الله الذی اخذه و بکل. دین بدون مهدویت مانند همان قرآن بدون علی ابن ابی طالب است که خوارج داشتن. به اندازه کافی امام زمان من و شما مظلوم هست که همیشه نیمه شعبانش باید تحت شعاع جشن‌های خیابانی قرار بگیرد و قدیر مسلمانان، قدیر شیعیان روز به امامت رسیدن امام حی و حاضرشان در محاق برود. برای قدرت آفرینی برای امت اسلامی مرز در جهان نشناسید، ایران و غیر ایران ندانید. اون روزی که اگر دیدید مردم از تجارتشون زدن، از لهو و لعب زدن و اومدن سراغ شما، بدونید فهمیدن که شما مهمترین هستید. بسیاری از اخبار ظهور محقق شده است، زمینه تحقق اندکی از اخبار ظهور که باقی مانده است فراهم شده است. ما تجمعمان امروز یک تجمع تشریفاتی نیست. امروز دست امام زمان کجاست من بیام دست بزنم که تو دستش باش بیعت بکنم؟ بیعت با امام زمان یعنی این که آقا این انقلاب مال شماست، خون این شهیدا برای شما ریخته شده، کسی برداشته دیگه ای داره نادانه. عهد یعنی این که من دائم مهیای ظهور باشم. مهیای ظهور بودن یعنی این امر تأثیر بگذاره در چی؟ در انتخاب رشته من، در انتخاب همسر، انتخاب شغل، انتخاب دوست. همه جا امام زمان حی و حاضر. خب همه چی رو با ظهور بسنجم. عهد با امام زمان یعنی این که پروراندن محبت حضرت تو دل. هر صبحمون ما باید عهد با امام حضرت تو دل.